یک سروده است که با طرز رپ یک سروده عشقی خنداوری برای شما. از خانه برآمدی فسون کردی، من یک بچه را حیران کردی، تر خودی ما دیدم خوشدار شدم، خودی ما عاشق شدم. ای مرا نگاه ما دوست دارم، ای جان شیرین با تو گپ دارم، ناز بسیار نکن به ناز بیا، همون دستکای تو ما بیزارم. تو میدونی ما بی پروا نیستم، ای ناز نکن من ناز بردار نیستم، فریادت کردم دویده بیا، تو میدونی ما باشه گنده نیستم. ای عروس ما ترا دوست میدارم، غیر از دیگر عروس ندارم. در چشمای سرمکش جانم، در قشای قلمکش جانم، یکی پیشم آمد رنگی زنگی، گپ میزنه گپاش فنگی، بونیش کرشکه رسیگی، نامی عروسه گل بیبی. ای پیش دیدم حیران شدم، ای کار کردگی پشیمان شدم. بابام حالش ناز میکنه، ای جانا بیزار میکنه. با چی میگه؟ چی میخوای من ماشم، چرا چی میخوای من ماشم، هنگاه شما رای پیشون میگم همونی شما ماشین نبینم. این دختر بی فنگی بوده، فرماش بزه بجزیر بوده. واه گفتم گریزون شدم، ای فنگی هرچه خلاص شدم. یکی جورم پیدا شد، فنگی رو دید تز عاشق شد. گفتم همه فنگی ای تو جورا، سیستما در گوشاد میپره، بردار برش ای پیشم دفتم، سیستمادی ای شاد میچره. عروس باشه قامت بلند، نه فنگی یا نه دیوانه رنگ. عروس باشه جانان باشه، هر بگه در پیشت باشه.